اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. این دومینه ویدیو هست درباره مسئله اهم و بسیار امپورتنت افرادهای فرادی، افرادهایی که فراد مونه، افرادهای فریبکار که در قالب دوست نزدیک تو ما یا در رشته داری گیر تو نزدیک مونه از حیث رشته داری. ما یک شیر در خدمت شما گفتم که چون منی خوش یک احساسی بد موجود است از خاطر کردار و افعال چی ما بین است یک احساس بدتری ایجاد مونه. این پیشنهاد دفعه ما در خدمت شما گفتم. یک دیگه که نشانیشی بسیار مهم است او ایه که اکسپرت است که ما بین است تو احساس گناه پیدا کنه. در قبلیش گفتم یک احساس بدتری نسبت به تمام کارها، نسبت به کارهای خوب تو حتی، لیکن اینجی فقط نسبت به گناه را ما میخوایم بیان کنم. خودش گناهکار است، خودش کارهای اشتباه انجام میده. کوشش مونه که مابین است تو هم یک احساس گناه پیدا کنه. اگر تو یک ریزه غلطی کردی، اگر تو یگو عیبی از گرستوی دید او را قدر کلان تور شو مونه، قدر کلان تور نشان میده که تو میگی یار ما بسیار گناهکار هستم و ما معصیتکار هستم. در مختلف انداز ما بین است تو یک احساس بدبختی را ایجاد مونه. حتی بعض اوقات ممکنه این دایرکت ایجاد کنه، یک کارهایی را، یک طریقه هایی را اختیار مونه که تو ما بین تو احساس گناه کست ایجاد شونه. از زنی من افرادهای فرادی را باید مو شما اهمیت چیره که یعنی از این انگل باید بفهمیم، از این دایرکشن باید بفهمیم که چون که مو در مختلف مسائل زندگی خو روابط خود داره، ریلیشنشیپ خود داره کدی افراد ها. زندگی انسان یک دفعه گیر انسان مایا و هم از لحاظ دنیوی، هم از لحاظ اخروی، هم از لحاظ که مو روزمره زندگی مونی داره. مو یک فرد نیاز داره که تو رو موتیویت کنه، مو یک فرد نیاز داره که تو رو پیش ببره، راه را بری تو واس کنه، نه راه را بری تو بند کنه. لذا این دویمه نشانیش است که اکسپرت است ما بین تو احساس گناه ایجاد کنه. اگر یک ریزه غلطی را میگرنه او را کو ولی بری تو شو مونه که تو این کار را فلان کار را کسته کدی و از بعد یک گیر دیگه افراد هم مورم موگه. لیکن مو امیدوارم که ریزه کلیپ هایی که جور مون در خدمت شما اینا را شما طرفش توجه بدین و تا زندگی شما یک آرام زندگی باشه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.